ولی این سه چیز را میگه الله نمیبخشد. اینها چیا هستند؟ یکم، هر کسی که از دنیا رحلت کند زمانی که همراه او شرک باشد، شرک با خدا آورده باشد و با همین عقیده شرک‌آلود خود دنیا را پدرود گوید، این پیش الله مهربان میگه بخشیده نمی شود. دویم برادرای عزیز، لم یکن ساحرا، دویم کسی که جادوگر نباشد. دویم نفری را که الله مهربان میگه نمی بخشم، این نفر جادوگر است. ولی در این وطنهای ما و شما هم جادوگرها بسیار داریم. حتی از برادرای ما و شما هم با شاید که پیش امونها برای یک حاجت هم کرده باشند. پیامبر گرامی میگه من اتی کاهنا او عرافا فصدقه بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد صلی الله علیه و سلم. کسی پیش یک جادوگر برای یک حاجت می رود یا سخنی او را تصدیق میکند، او با قرآنی که بر محمد نازل شده است کافر شده است. دویم اینا گفت. سیوم گفت ولم یحکر اخی، سیوم گناهی را که خدا نمیبخشد این است که کسی برادر مسلمانش را تحقیر میکند. زین لحاظ برادران عزیز، ماها باید در نسبت یکدیگر بسیار گمان نیک داشته باشیم.